اون برادران خود شما که هم زبان شما هستن، هم فرهنگ شما هستن، هم مذهب شما هستن. شما از 45 سال گذشته تا حالا بچه‌هاشون نمیتونه مدرسه بره، مرداشون اجازه نمیدید کارهای خوب داشته باشه، باید شاق‌ترین کارها را اونم با مزد کم کار بکنن و بعد اونا را شما با کوچکترین بهانه‌ای در هر کوچه و خیابان به اونا طعنه زدن و زخم زبان زدن یک چیز عادیه در ایران. اینا که ما به چشم سر خود دیدیم، بارها دیدیم که برادران ایرانی ما چه از مرد و زن اونها، چه علمای اونها، چه معممین و غیر آنها با برادران هم مذهب و هم زبان و هم فرهنگ افغانیشان چگونه برخورد بدی دارن و این کم نیست. و من یک بار نشنیدم از دولت شما، از آقای خامنه‌ای یک بار نشنیدم که همون که سیاه‌پوستان که مثلا دیگر کشورها سیاه‌پوست داره، سیاه‌پوستان کشور ما افغانی‌ها هستن، مثلا اون کسی که نژادش فرق میکنه، مثلا رنگش فرق میکنه، اما در ارزش‌ها با ما مساویه، با اونها برخورد